یکی از درخت‌های بسیار زیبای شاهواری قرار داره و در بار آمدن کوه هم خیلی عذاب بوده است. اگه اینجا کوه نیست این عدیر میگن اینا. همین بار آمدن عدیر هم عذاب بوده. من میخوام که خیلی که من عذاب میکشم عدیرم میبرم. شما همه عذاب مرا حس کنین. نیک خوشبختی در چی است که راحتش در بالا بوده است. راحتش یک جا ببینیم. من باوری دارم راحتش یک جا ببینیم. با ما باشید. رفتیم. عذاب دیدید برادران عزیز برای اومدن کوه عدیر هر دو شو بوده نیکی میگن که راحتش در اون بالاه در بالاش راحتش در بالا میبینی با ما باشین راحت یک جا میبینیم برادر عزیز رفتیم آی کاتر دیگه موس دیگه قوت نبود خیریت خیلی به این بلندی رسیدیم انا که برادران عزیز ما همین گفتنیم که این برادرانی که در رسیه هستند طبیعت رسیه بسیار زیبا است میگی تو ایسان عزیز با طبیعت رو زیباتر است اما بردم شما یاد کنید طبیعت انا که میخوام راحتش یک جیت تماشا کنیم حلاوت بریم برحمت تماشا کنیم راحتش زکی جا انا برادران عزیز انا این است زیبایی وطن یا لطیفه گو یک کمبغل بیچاره هیچی نداره کمبغل هیچی نیست بعد این خیل میداره تحمیل بلو میزنه هیچ زندگیش پیش نمیره و یک از مسئله میده که یک پیش فول میره یک پیش کرده کشوی آخی یک فولتر بینه تو میگردی آخی یک جمعخی هستن جمعخی همین یار تو کمبغل تو میمونی با همین ادامی داوداو داره تا میرن بلو میرن یک جمع میکنن آخی تو بیستی هم قرار هیچی با هم خیلی میستی میگن در حیات تو تا بویده بشی من میگه خیلی چیکار کنم آخی برای میگه پیش یک فول بیره خیلی یار اکل تو پیش کرده کشو آخی با پیش یک فول میره پیش کمبغل میره پیش فول میره که همیشه میگه نمیشه زندگی خیلی کمبغل هیچی ندارو همین پیش روی من کشو پیش روی کوری من کشو آخی من صاحب یک شم آخی تو گردم با فول میبینم من میزنم ترک پدر خیلی میگه اوتو بگیرم میزنم او چو بگیرم من یکی من فول میگه یک خونه دوشانه میبینم در نظر در لکسوس میبینم یک زنی زیبایی خوش قامت رو میبینم در روی حولی میگردد من فکر میگم که کمبغل میگه حضور شکر ما هم نصیب همین خیلی رو میشیدیم کمبغل خسر میشد و کمبغل میگه که فول میگه همه چیز را ما کی میبینم همه چیز را تو ای سراخی دری همسایه میبینی
یک مرده کتی زنی جنگ میشه خیلی خونه داری دوخی بی جنگ نمیشه با جنگ بلند شدن بگیره جنگ بلند شدن بگیره بلند میشه ای زنک تو من رحمت گو که من همین ترا گرفتم اگر همین ترا یک کس نمیگرفت تو میدونه که در بالای من جنگ بود باید شوش میگه ها در بالای چیزی از اون همه وقت جنگ های باید مردم میگه گوش کو همین اوچه تو بیرحم بودای بی انصاف بودای همین باید دید که من پول دارم بوی با دولتم دل من یافت اومد تر در پیش من تعریف کرد گفت ای با گلی قیماق و گلی سنجیت و با گلی شلخه و کیم چیزو قدید من کلام کرده من باور کردم دایی پلو ما گرفت تر دمان داد پشیمان شدم اگر اوچد هم پلو من نمیگرفتم من تر نمیگرفتم ولی با او پلی بسیار یک چیزی قیمت میخریدم